سلام عرض میکنم خدمت همراهان گرامی. یک بحثی که مطرح هست دیابت عصبی. خیلی از اوقات بیماران برای اینکه سرپوش بذارن بر بیماری دیابتشون و کم اهمیت جلوه بدن میگن من قندم عصبیه، دیابت ندارم، قندم عصبی. این فقط گول زدن خود آدم هست. اگرچه استرس، عصبانیت میتونه قندو بالا ببره، خیلی بالا ببره. فردی که دیابتش کنترل هست با مرگ یکی از عزیزانش یا با استرس شغلی، کاری و مسائل خانوادگی ممکنه قند از کنترل خارج بشه و قند بالا بره. اما ما چیزی به نام دیابت عصبی نداریم. مشکلات عصبی میتونه قند رو از کنترل خارج بکنه، ولی فرد یا دیابتی هست یا دیابتی نیست. اینجوری نیست که بگه که نه من مسئله مهمی نیست، فقط یک دیابت عصبی دارم و مسئله ای نیست. نه، این همون قندی که بالا میره به هر دلیلی، حالا مقاومت به انسولین، افزایش وزن، مشکلات دیگه، میتونه عوارض برای دیابت رو برای فرد بگذاره. بنابراین بهتره که ما خودمون رو گول نزنیم. ما دیابت عصبی نداریم، اما باید از استرس دوری بکنیم اگر بتونیم، تا حدی که میتونیم. حالا من میدونم این صحبتی که من میکنم خیلی از عزیزان کامنت بزنن که با این شرایطی که وضعیت اقتصادی، معیشتی، مشکلات دیگه داریم، مگه میشه که استرس نداشته باشیم؟ دکترم واسه خودش حرفایی میزنه، ولی باید بدونیم، در جریان باشیم که استرسی که به ما وارد میشه، شوکی که به ما وارد میشه، هم فشارمون رو بالا میبره، هم قندمون رو بالا میبره. خیلی از اوقات سکته های قلبی به افراد در زمان استرس، فرقی هم نمیکنه که استرس به دنبال یک هیجان خوشحال کننده باشه یا هیجان ناراحت کننده باشه، عصبی باشه، افسردگی باشه. توی بازی‌های فوتبال همتون در جریان هستین، خیلی از گل هایی که خورده میشد یا حتی به نفع اون تیمی باشه که فرد هوادار اون تیم هم بود، گزارش ها نوشتن که فرد سکته کرده و مرده. بنابراین باید تا اونجا که ممکنه از هیجان زیاد بپرهیزیم، از عصبانیت بپرهیزیم تا اونجایی که امکان داره، و ما از صبح تا شب در حال پرابلم سالوینگ هستیم. یعنی استرس ها، محیطی، هر چی به همون وارد میشه، این مشکل رو چیکار کنم، این مسئله رو چیکار کنم، این مسئله خانوادگی رو چیکار کنم. هی از صبح تا شب در حال حل مشکلات هستیم و کسانی موفق تر هستن که بتونن این مشکلاتشون رو حل بکنن و مرحله بعدی، استرس بعدی رو حل بکنن، نه اینکه کناره‌گیری بکنن یا واکنش بدی به خودشون بدن و این استرس ها در بدن ما میمونه و باعث تصلب شرايين، مشکلات قلبی و عروقی، بالا رفتن فشار خون، بالا رفتن قند خون و در نهایت عوارض ناشی از اونها میشه. متشکرم.